بعضی از جماعت نمک نشناس که تمام علمشان از شما گرفتن دارن تفرقه اندازی میکنن. این شبهه‌ای که اینا بیان کردن استن که شما مدت زمان قبل خواسته بودین از شیعیان افغانستان که در مقابل طالبان سلاح بردارن، از خود دفاع بکنن، ولی در مورد مردم لبنان که الان توسط اسرائیل در حال نابودی هستن گفتن که فرار بکنن و جهاد اینجا نکنن. یک زمانی بود طالبان سر راه مردم را میگرفتن، مردم را میکشتن در هر کجا، مردم را محاصره کرده بودند در جاهای مختلف، مسافرین را اذیت میکردند. و در افغانستان اون زمان یک حکومت بود گرچه بسیار ناقص بود، اما او از طالبان بهتر بود. اگر مثلا در اون زمان مردم مسلح میشدند و از خود دفاع میکردند و جای برای فرارم نداشتند، کار بسیار خوبی بود و اینا را هر جا گیرش کردید باید بکشید، سر ببرید. روایات خیلی زیاده. اون زمان اوضاع فرق میکرد. لبنان چوری نیست که کسی آمده سر راه شما را گرفته. لبنان به خاطر حماقت آقای خامنه ای، آقای حسن نصرالله، اسرائیل با شیعیان لبنان خیلی سرکار نداره. خود اینها هستند آتش جنگ را بر خود افروختند، در خانه خود آوردند و نمیتوانند دفاع بکنند.